عصبی و کلافه گفتم امروز اومدی پیغام برسونی. باقی روزا چی؟ واسه چی دست از سر من بر نمیداری ابراهیم؟ چیه؟ خیال کردی من دوباره خر میشم و تو رو میبخشم؟ یادت رفته یه روزی پول و ثروت آتنا رو به من ترجیح دادی؟ بعدم گند زدی به زندگی اون دختر بیچاره؟ فکر کردی من نمیدونم شهباز بهت گفته بود اگر آتنا رو طلاق بدی نمیذاره باباش تو رو از دانشگاه رفتن من کنه؟ تو آتنا رو به خاطر دانشگاه و رشتت انتخاب نکردی. به خاطر طمعی که داشتی انتخاب کردی. چون چشمت به پول و خونه و ماشینش افتاده بود. این الان که چشمت به پول پدر من افتاده و هر روز این اطراف پرسه میزنی. شرمنده سرش رو پایین انداخت و با صدای آرومی گفت حق با توئه نعیمه. من گند زدم. بدجورم گند زدم. به زندگی خودم. به زندگی تو. به زندگی آتنا. اما اینو باید بدونی که من سنی نداشتم اون موقع. یه جوون 18-19 ساله چه میدونست از درست و غلط زندگی. من نه دلشو داشتم با آتنا تندی کنم و از خودم برونمش. نمیتونستم تو رو فراموش کنم. تو دو راهی گیر افتاده بودم. الانم اگر اینجام نه چشمم به مال و اموال پدرت افتاده، نه خیال کردم تو اون نعیمه ساده گذشته‌ای و با 2 تا حرف من خامم میشی. من فقط دلم واسه تنگ میشد. هیچ مزاحمتی هم برات نداشتم تا منو نرونی از خودت. امیدوارم روزی بیاد که بتونی منو از ته قلبت بابت تمام خطاهای گذشتم ببخشی. پشیمون از تندی که کرده بودم، نفس عمیقی کشیدم و گفتم ببخشید. نباید صدامو بالا می بردم. لبخند تلخی زد. قدم بزنیم نعیمه. خیال کن من همون ابراهیم قدیمم. همونی که باهاش درد و دل می کردی. خیلی دلم واسه اون روزا تنگ شده. نگاهی به ساعت مچیم انداختم. تا 2-3 ساعت دیگه کسی تو خونه منتظرم نبود. میتونستم کمی با ابراهیم حرف بزنم و حتی به نادر نگم قرار من و اون مردک مغرور به چند دقیقه هم نرسیده. سری تکون دادم و قدم زنم به سمت پیاده رو رفتیم. کمی که از خونه دور شدیم نیم نگاهی بهش انداختم و گفتم خب بگو از دخترا از خودت سالهای زیادی ازتون خبری نداشتم. ابراهیم باورت میشه گاهی دلم برای همون اندک روزهای خوش بچگیمون تنگ میشه. واسه روزایی که همیرا هنوز گند نزده بود به زندگیمون. با هم دوچرخه سواری میکردیم. تو منو ترک خودت میشوندی. زمان خیلی زودتر از چیزی که فکرش رو میکردم گذشته. از دخترها بگو. نازی، ناهید، نسرین. حتما ازدواج کردن و همشون بچه دارن. ابراهیم که انگار دنبال گوش شنوایی بود شروع کرد به حرف زدن. خیلی چیزا تو این مدت تغییر کرده نعیمه. انگار از اون روزی که شهباز یقه خواهرش رو گرفت و پرتش کرد تو حیاط زندگی همه ما زیر و رو شد. نازی چند سالی هست طلاق گرفته و برگشته خونه. یه دختر داره که ازش گرفتنشو ماه به ماه نمیذارن بچه‌شو ببینه. گاهی اونقدر زجرش میدن که قصد جون خودشو میکنه. البته نازی از اولم ازدواجش اشتباه. از همون روز اول نباید اونو به اون مردک دهن بینه ننه مرده میدادیم. ناهید هم بعد از گندی که به زندگیش زد تهش مجبور شد زن دوم همون جواد عوضی بشه که اینطور زندگیشو نابود کرده بود. زندگی خوبی نداره. اما خب راهی بود که خودش انتخاب کرده بود. من 1000 بار بهش گفته بودم بمون خونه بابا. موهات رنگ دندونات بشه بهتر از اینه که زن دوم این مردک عوضی بشی که اینطور بی سیرتت کرده بود. اما حرف گوشش نرفت که نرفت. نسرینم چند سالی از ازدواج کرده. 2 تا پسر داره. از بین ما شاید فقط اونه که یه زندگی نرمال و خوب داره. شوهرش آدم خوبیه و زندگی خوبی داره. اسدم که بعد از گندی که بالا آورد و لنگ شدن باش توسط عموی آتنا خونه نشین شده بود. تا همین 2-3 سال قبل که با اصرار یکی از دوستای قدیمیش توی یه گلخونه تو تهران مشغول کار شدن. منم که آهی از ته دل کشید و سکوت کرد. کنجکاو گفتم درست باید تموم شده باشه. درسته؟ کجا تبابت میکنی؟ لبخند تلخی زد و گفت نه هنوز تموم نشده. امروز فرداست که اخراجم کنن. بعد از فوت آتنا و بعد ماجرای تو حسابی به هم ریخته بودم. از پس درس‌ها و امتحانا به زور برمی اومدم. از اون خونه بیرونم کردن. مهریه آتنا رو گذاشتن اجرا. منم بابت ارثیه ازشون شکایت کردم. اما اونقدر آشنا داشتن که دست من به جایی بند نشد. تهش من موندم و یه بدهی بزرگ. واسه همین کنار دانشگاه شروع کردم به کار کردن توی تولیدی. چند باری صد راه شهباز شدم و کلی التماسش کردم تا بالاخره قید مهریه رو زدن و دست از سرم برداشتن. اما واسه ادامه دادن اون مسیر مجبور بودم به کار کردن. تو تولیدی کیف و کفش چرم. کارم بد نیست. اما خب وضعیت درسیمم اصلا خوب پیش نمیره. الان باید فارغ التحصیل شده بودم.
هم دوره‌ای من. مهربونای من، خیلی خوشحالم که تا اینجا یه داستان نعیمه همراه هم شدید. عزیزای دلم، اگر از شنیدن داستان‌های کانال لذت میبرید اما هنوز کانال جادوی داستان با سحر رو سابسکرایب نکردید، کمی صبر میکنین تا دکمه سابسکرایب رو بزنید. حالا بریم با هم ادامه داستان رو بشنویم. همه دارن طبابت میکنن، اما من هنوز درگیرم و معلوم نیست آخر سر میتونم تمومش کنم یا نه. با ملایمت گفتم دنیا که به آخر نرسیده، میتونی، نگران نباش. همونطور که من تو این سن تونستم دیپلم بگیرم، تو هم بالاخره میتونی درستو تموم کنی و طبابت کنی. با شگفتی گفت پس بالاخره دیپلم گرفتی، واقعا آفرین داری. خندیدم و گفتم آره، درس خوندن آرزوی تک تک روزای بچگیم بود. الانم قرار معلم بشم. دوست دارم به تمام بچه‌ها کمک کنم تا همشون باسواد بشن، تا هیچ نعیمه‌ای تو حسرت درس خوندن نمونه. قطره اشکی روی گونم نشست. اطرافیان ما چقدر ما رو از آرزوهامون دور کرده بودن. روی نیمکت پارکی نشستیم و خیره شدم به یا کریم هایی که داشتن با فاصله کمی ازم روی زمین دونه می‌خوردن. بعد از سکوتی کوتاه به سمت ابراهیم برگشتم و گفتم من نمیخوام کسی رو بابت گذشتم مقصر بدونم. گاهی با خودم فکر میکنم تک تک اون اتفاقات باید میافتاد تا من به این جایی که الان هستم برسم. وگرنه شاید من هنوز یه نعیمه‌ای بی سواد بودم. شاید نعیمه‌ای بودم بدون هیچ هدف و انگیزه‌ای. درست سختی‌های زیادی کشیدم، اما این چند سال باعث شده تمام اون سختی‌ها رو فراموش کنم. من از زندگیم، از خانواده‌ام، از همه چیز راضیم. امروزم اگر اومدم باهات حرف بزنم فقط یه دلیل داشت. اومدم بهت بگم برو دنبال زندگیت ابراهیم، دنبال آرزوهات، حتی اگر دیر باشه. باور کن تو هر سنی رسیدن بهش قشنگه. دنبال من نیا. فراموش کن دخترمویی که روزی براش از مدینه فاضلت گفته بودی. من وقتی میبینمت حالم بد میشه ابراهیم. وقتی یاد اون روزای تلخ میافتم به هم میریزم. دست خودم نیست. نمیتونم این حسو از وجودم پاک کنم. هر چیزی از گذشته منو به هم میریزه. ازت میخوام بری ابراهیم. بری و دیگه هرگز سر راه من سبز نشی. ما عین دو خط موازی هستیم که رسیدنمون به هم محاله. یه روز تو نمیخواستی یا نمیتونستی یا هر چیزی. امروز من نمیخوام. من نمیتونم. از جا بلند شد. دستی به پیراهن چروکش کشید و گفت شاید تو درست میگی نعیمه. شاید قرار راه من و تو تا ابد از هم سوا باشه. من انگار هنوز تو رویا و خیال زندگی میکنم. یادم رفته تو سالها قبل هم یکی دیگر رو من ترجیح دادی. من امروز اگر اومدم به قصد رسوندن یه پیغام بوده. با تعجب نگاش کردم و گفتم پیغام؟ از طرف کی؟ مکسی کرد و گفت شهباز، سالهای زیادی دنبالته. حیرت زده گفتم دنبال من؟ قلبم تون تون میزد. کف دستم عرق کرده بود و هیجان زده بودم از اینکه فهمیده بودم شهباز دنبال منه. با خودم گفتم حتما کتایون رو طلاق داده و پشیمونه از رفتارهای گذشته. ابراهیم سری تکون داد و گفت آره، دنبال تو، برای به نام زدن خونه‌ای که سالها قبل به نام زده. انگار به آنی هیجانم از بین رفت. خیال می‌کردم شهباز دنبال خودمه. بعد از این همه سال حتما پشیمون شده از رفتارش، از انتخابش، و داره دنبالم میگرده تا دوباره با هم باشیم. با صدای ضعیفی زمزمه کردم باهاش در ارتباطی؟ شونه‌ای بالا انداخت. نه زیاد. فقط چند وقت پیش بود که یه بار که منو دید گفت اگر از دخترمون خبر داری بهش بگو بیاد خونه‌ای که به نامش زدم رو به هم برگردونه. دندونامو به هم فشردم. چی فکر میکردم من ساده خوشخیال؟ سری تکون دادم و گفتم هنوز با کتایون زندگی میکنه؟ خیره نگام کرد و گفت هنوز دوستش داری؟ جواب این سوالو میدونستم، اما نمیخواستم به ابراهیم بگم که تو تمام این سالها من همچنان عاشق شهباز بودم. اصلا چطور میتونستم فراموشش کنم وقتی با دل و جون عاشقش بودم. با چشمای خیس از اشک سرمو پایین انداختم. چند قدمی ازم فاصله گرفت و دوباره به سمتم برگشت. چند سالی هست جدا شدن. حدوداً 1 سال بعد از ناپدید شدن تو. همون 1 سالم تو گیرودار طلاق بودن. یه بار که برای رضایت مهریه رفته بودم پیشش، برای رفتن به دادگاه خانواده عجله داشت. همونجا فهمیدم دارن جدا میشن. بعد از اون تو همون خونه‌ای که به نام زده بود زندگی میکنه. اگه میخوای ببینیش، میتونی بری اونجا. اینو گفت و خداحافظی کرد.
و با قدم‌های آروم ازم فاصله گرفت. شهباز. حتی اسمش هم میتونست قلب منو به لرزه در بیاره. چنگی به کیفم زدم و از جا بلند شدم. نمیدونستم کار درست چیه. ولی به هر حال باید میرفتم و اون خونه رو بهش پس میدادم. اون روز وقتی برگشتم خونه، نادر در مورد قرارم با جاوید سوال جوابم کرد. منم خیلی رک بهش گفتم که از اون مرد مغرور و از خود راضی هیچ خوشم نمیاد و دوست ندارم حتی یه بار دیگه ببینمش. نادر هم هر چند دلش می‌خواست این رابطه ادامه دار باشه و حتی بعدش نمیومد وسط صورت بگیره. اما وقتی بیمیلی شدید منو دید، دیگه اصرار نکرد. البته که لیلا جون هم طرف من بود و میگفت گذشته دور زمونه‌ای که خانواده‌ها واسه بچه‌هاشون زن و شوهر انتخاب می‌کردن. الان جوونا باید خودشون واسه آینده‌شون تصمیم بگیرن. حامد هم معمولاً تا لیلا جون این حرفو میزد، سری حرف مادرش رو تایید می‌کرد. و خلاصه اینطور بود که نادر در برابر ما دست زوری نداشت. مهر ماه نزدیک بود و من دنبال فرصت مناسبی برای رفتن به خونه شهباز بودم. بعد از چند بار دست کردن و رفتن تا نزدیک خونه و پشیمون شدن، بالاخره دلم رو به دریا زدم. با خودم گفتم من فقط میرم تا تکلیف اون خونه رو روشن کنم. مطلقاً نمیخواستم شهباز بفهمه که بعد از این همه سال هنوز دوستش دارم و روزی نیست که بهش فکر نکنم. لباس مناسبی تنم کردم. یه پیراهن کرم رنگ با دوردوزی‌های قهوه‌ای، درست تا زیر زانو. یه جوراب شلواری کرم پوشیدم و موهای بلندم رو آزاد روی شونم رها کردم. تو آینه اتاقم نگاهی به تصویر صورتم انداختم. به نعیمه‌ای که هیچ شباهتی به اون دختر بی‌پناه و تنها نداشت. عطر خوشبوی گرون قیمتی که یه بار لیلا جون از فرانسه واسم آورده بود و روی لباس و گردنم خالی کردم. ماتیک ملایمی به لبام زدم و سویچ ماشینو برداشتم. تا دم در اتاق رفتم و برگشتم. چند تیکه طلایی که برای استفاده از روزمره داشتم رو دستم انداختم. نمیخواستم تو برخورد اول بد به نظر بیام. وارد سالن که شدم، لیلا جون با تعجب نگاهی به سر تا پام انداخت و گفت خیر باشه. کجا این موقع روز؟ لب گزیدم و گفتم با یکی از دوستام، یعنی که از همون معلمایی که باهاشون کلاس میرفتم، قراره بریم بیرون. البته اگر اشکالی نداشته باشه. لبخندی زد و گفت چه اشکالی عزیزم. خیلی خوبه که تونستی دوست پیدا کنی. برو بهت خوش بگذره. با عذاب وجدان تا جلوی در سالن رفتم. واقعا از این که بهش دروغ گفته بودم ناراحت بودم. به خودم قول دادم وقتی برگشتم حقیقت رو بهش بگم. با دلهره پشت فرمون نشستم. انقدر دست و پاهام میلرزید که ترجیح دادم ماشین و خونه بذارم و با تاکسی برم. سوار تاکسی شدم و آدرس خونه شهباز رو بهش دادم. به نزدیکای خونه که رسیدیم ازش خواستم کنار یه شیرینی فروشی نگه داره تا دست خالی نرم. شیرینی مورد علاقه شهباز که حتی با وجود رژیمش نمیتونست ازش بگذره رو خریدم و باقی مسیر رو پیاده رفتم تا بتونم کمی به خودم مسلط بشم. جلوی ساختمون که رسیدم تازه یادم اومد که هیچی واسه زیبا خانم و آقای عطابکی نخریدم. دلم واسه شون خیلی تنگ شده بود. واسه همین از گل فروشی سر کوچه یه دسته گل خریدم و به سمت خونه برگشتم. هنوز کلید اون خونه رو داشتم. انگار دیروز بود که وسایلمو جمع کردم و بی خداحافظی رفتم. انگار تازه فهمیده بودم کار اشتباهی کردم. اینکه بدون خداحافظی و توضیح دادن رفته بودم شاید بدترین کار ممکن بود که میشد در حق کسی انجام داد. کاری که من با شهباز کرده بودم. زنگ واحد زیبا خانم رو زدم و کمی عقب ایستادم. کمی بعد صدای قدم‌هایی به گوش رسید و پشتبندش در ساختمون باز شد و چشمم به زیبا خانم افتاد. عصا به دست با گرد پیری که نشسته بود به صورتش جلو روم بود. منو که دید انگار باورش نشد. حقم داشت. بعد از 6 سال یه دفعه بدون مقدمه جلوش ظاهر شده بودم. جعبه شیرینی و دسته گل رو روی زمین گذاشتم که با بهت گفت نعیمه تویی؟ لبخند محوی زدم. تا بغلش رو باز کرد فرو رفتم تو آغوشش. این زن واسه من یادآور روزهای خوشی بود. روزهای عاشقی. منو از بغلش بیرون کشید و گفت ای دختر بی معرفت. چشم ما به در خوش شد. هر بار کسی در خونه رو میزد عطابکی میگفت این بار نعیم است. تعارفم کرد برم داخل و دلخور گفت با شوهرت قهر کردی. ما چه گناهی کرده بودیم که حتی یه تلفن نزدی؟ راست میگفت. واقعا بی معرفت و بی فکر بودم که یه تماس باهاشون نگرفته بودم. با شرمندگی گفتم حق دارید زیبا جون. اینقدر اتفاقات عجیب و غریب واسم افتاد
که به کل یادم رفت خبری بهتون بدم. واقعا ببخشید. جلوی در خونه شهباز برای لحظه ایستادم و نگاهی به در انداختم. از کفشای جلوی در مشخص بود کسی تو اون خونه زندگی میکنه. زیبا جون در خونه رو باز کرد و گفت بیا تو که کلی حرف دارم باهات. هرچند هر کی جای من بود همسایه بی‌معرفتی این تو رو حتی به خونش راه نمیداد. وارد خونه‌شون شدم. زیبا خانم تنها بود. میگفت آقای عطابکی رفته پارک محله واسه شطرنج بازی کردن. روی مبل نشستم و با کنجکاوی گفتم شهباز اینجا زندگی میکنه؟ زیبا جون دلخور نگام کرد. لابد بعد از این همه سال پشیمون شدی و برگشتی. واسه چی به ما دروغ گفتی؟ گفتی میری پیش عموت، اما آب شده بودی و تو زمین فرو رفته بودی. نفس عمیقی کشیدم و گفتم ببخشید زیبا جون، واقعا شرمندم. اما من راه دیگه ای نداشتم. یعنی اون روزا فکر میکردم این بهترین کار ممکنه. بچه بودم. اگه عقل الانمو داشتم شاید واسه عشقی که تو قلبم بود بیشتر میجنگیدم. زیبا جون ظرفی میبر و گذاشت جلوم. چی بگم دختر؟ وقتی رفتی شوهرت اومد سراغ ما. من که نخواستم بهش بگم. اما عطابکی که حال خرابه شدید بهش گفت رفتی پیش عموت. ولی چند روز بعد اومد و گفت تو اونجا هم نرفتی. تازه اونجا بود که منم حق رو به عطابکی دادم. نباید بی خبر میرفتی. مرد بیچاره خیلی دنبالت بود. یه مدت بعد وقتی سراغت رو گرفتم با یه حال بدی گفت نعیم شوهر کرده. راست میگه؟ شوهر کردی؟ جوف ابروهام پرید هوا و گفتم نه. کی گفته من شوهر کردم؟ زیبا جون، میدونید الان شهباز کجاست؟ یا کی میاد خونه؟ زیبا جون نگاهی به ساعت انداخت. دیگه باید کم کم پیداش بشه. روزای زوج معمولاً سر ظهر میاد. تنها زندگی میکنه. گاهی وقتا هم دیرتر میاد. دیگه آدم مجرد و تنها رفت و آمدش رو برنامه نیست که. گفتم پدرش شمال حتما. آره. زیبا خانم آهی کشید و گفت پدرش فوت شده. چند ماهی بعد از رفتن تو پدرش هم اومد تو این خونه. اما به 6 ماه نکشید که یه شب خوابید و دیگه بیدار نشد. خدا رحمتش کنه. مرد خوب و با آبرویی بود. با عطابکی هم خیلی جور شده بود. بعد از فوت شهباز خیلی تنها شد. من گاهی واسش غذا میبرم. اما میشناسیش که گوش تلخه. همش غر میزنه که من غذا نمیخوام و از این جور حرفا. حرفش تموم نشده بود که صدای زنگ در بلند شد. انگار صدای زنگ دلهوره منو 1000 برابر کرد. با حرفایی که زیبا جون زده بود قطعا انتظار برخورد خوبی از جانب شهباز نداشتم. زیبا خانم از جا بلند شد و گفت احتمالاً خودشه. چند وقتیه من فشارم بالاست. واسه همین هر روز میاد فشار منو میگیره. وحشت زده از جا بلند شدم و گفتم من برم تو اتاق. زیبا جون اخ میکرد. مگه نیومدی ببینیش؟ کجا بری؟ اینو گفت و بی توجه به پریشون حالی من در رو باز کرد. دیدمش. مردی که روزها و سالهای زیادی تلاش کرده بودم فراموشش کنم. اما فقط خدا میدونست که فراموش کردنش عین مرگ بود. چنگی به دسته مبل زدم و تمام وجودم انگار چشم شد. شهباز با صدای خسته‌ای گفت اومدم فشارتون رو بگیرم زیبا خانم. امروز حالتون چطور بوده؟ زیبا جون از جلوی در کنار رفت و یه جوری که انگار نه انگار من 6 سال تمام غیبم زده گفت خوب موقع اومدی. نعیمه اینجاست. شهباز با شنیدن اسمم سر جاش میخوب شد و سرش رو بالا گرفت و تازه اونجا بود که منو دید. منی که صورتم خیس اشک بود و حتی توانش رو نداشتم از روی ما بلند شم. با پشت دست اشک صورتم رو پاک کردم و سرم رو پایین انداختم. سنگینی نگاهش رو حس می کردم. شهباز برای لحظه‌ای خیره نگام کرد و بعد سری نگاهش رو ازم گرفت و وارد خونه شد. خودم رو واسه خشمش آماده کرده بودم. واسه شنیدن هر حرفی و هر سرزنشی. اصلا بهش حق می دادم. اونی که رفته بود من بودم. شهبازم حق داشت بکنه نادر شوهر من بوده. اون که از زندگی من و حقیقتی که همیرا واسم گفته بود خبری نداشت. به سختی دستم رو روی دسته مبل گرفتم و از جا بلند شدم و به زور سلام کردم. جواب سلامم داد. اما سرد و جدی. انگار من غریبه بودم. شایدم واقعا بودم. بی تفاوت به من کیفش رو باز کرد و دستگاه فشارش رو در آورد. زیبا خانم انگار که داشت فیلم تماشا می کرد. لحظه‌ای به من نگاه می کرد و لحظه‌ای به شهباز. شهبازی که سرش رو کرده بود تو کیفش و معلوم نبود دنبال چیه اصلا. زیبا خانم که برای گرفتن فشارش روی مبل نشست دست با چه دستی به موهام کشیدم.
و با صدای لرزونی گفتم من دیگه میرم زیبا جون. سر فرصت باز بهتون سر میزنم. انگار از صدای لرزون و صورت قرمز شدم حالمو فهمید که اصراری برای موندنم نکرد و گفت برو خدا به همراه دخترم. فقط نری 6 سال بعد برگردی یا بهم سر بزن. شماره تلفن خونرم که داری. چشمی گفتم و کیفمو برداشتم و به سمت در رفتم. اما نرسیده به در با چیزی که شهباز گفت سر جام ایستادم. باهات کار دارم. نشنیده گرفتم حرفشو. دستم روی دستگیره در که رفت با صدای بلندتری گفت سرکار خانم با شما بودم. گفتم باهات کار دارم. چند دقیقه صبر کن. موندم. صدایی تو سرم گفت از خدات بود نعیمه. از خدات بود که ازت بخواد بمونی. حالا به هر دلیلی. نفس عمیقی کشیدم و سعی کردم کمی به لرزش بدنم مسلط بشم. زیبا خانم سرخوش گفت من فشارم امروز عالیه دکتر. اصلا شما رو کنار هم میبینم حالم خوب میشه. زیر چشمی به شهباز نگاهی انداختم. حسابی اخماش تو هم بود. کارش که تموم شد وسایلش رو تو کیفش گذاشت و گفت فشارتون خوبه. فقط حواستون به مصرف نمک باشه. اون نمکتون رو هم از روی میز بردارید. هم واسه خودتون هم واسه آقای عطابکی ضرر داره. زیبا خانم رو ترش کرد. حواست به همه جا هست. خیلی خوب. برمیدارم. شهباز وسایلش رو برداشت و به سمتم اومد. نزدیک شد با بوی عطر همیشگیش. انگار پرتاب شدم به 6 سال قبل. به روزهایی که فکر می‌کردم قرار آیندم رو کنار این مرد بسازم. به روزایی که به داشتن دختری فکر می‌کردم درست این شهباز. در خونه رو باز کرد و اشاره کرد بیرون برم. از زیبا جون خداحافظی کردم و بیرون زدم. خودشم پشت سرم اومد و در رو بست. نیم نگاهی به هم انداخت و گفت اگه براتون مشکل نداره تو خونه صحبت کنی. من واقعا خستم. سری به نشونه مثبت تکون دادم. بعدم نمی اومد خونه‌ای که 6 سال قبل ترکش کرده بودم رو ببینم. شهباز کلید انداخت و در رو باز کرد. خودش هم عقب ایستاد و با طعنه گفت البته شاید همسرتون خوشش نیاد به خونه یه مرد مجرد برید. دلخور نگاش کردم و بی حرف وارد شدم. خونه‌ای که تغییر زیادی نکرده بود نسبت به آخرین باری که ترکش کرده بودم. هنوز صندلی محبوبم زیر پنجره بود. حتی شنلی که بافته بودم هم روی صندلی بود. انگار زمان تو اون خونه متوقف شده بود. همه چیز به شدت شبیه آخرین باری بود که من تو اون خونه بودم. با اشاره شهباز روی کاناپه نشستم. مجبورم چند دقیقه تنهات بذارم. لباس عوض کنم میام. راحت باش. اگه چیزی خواستی از آشپزخونه بردار. تشکر کردم. وقتی وارد اتاق شد و در رو بست بی اختیار از جا بلند شدم. روی صندلی محبوبم نشستم و از پنجره نگاهی به بیرون انداختم. صدای جیر جیر صندلی و حرکت خشکش نشون میداد که سالهاست کسی از اون صندلی استفاده نکرده. چشم بستم و خیالم رفت به زمستون 6 سال قبل. با اینکه بعد از گذشتن سختی‌ها به آرامش رسیده بودم، اما صدایی تو سرم میگفت کاش نرفته بودی نعیمه. یا لااقل اینجوری بی خبر نمیرفتی. با شنیدن صدای قدمهاش سری از جا بلند شدم. شهباز با لباس خونگی وارد سالن شد. منو که کنار صندلی دید لبخند تلخی زد و گفت خیلی وقت کسی رو اون صندلی نشسته. لبخند محوی زدم. اشاره‌ای کرد تا روی مبل بشینم و خودش تلفن رو برداشت و گفت میخوام نهار سفارش بدم. کباب میخوری یا چیز دیگه ای سفارش بدم؟ معذب گفتم من زودتر باید برگردم. گفتی با هم کار داری. تلفن رو گذاشت سر جاش و دستی به صورتش کشید. بله، حق با توه. حواسم نبود یه زن شوهردار رو بروم نشسته. نمیدونم چرا جوابشو ندادم. حس میکردم اگر حرف بزنم بغضم میشکنه و گریم میگیره. خیلی خوب. پس بذار حرفمو بزنم. این خونه خودت میدونی به نام توه. یه روز به نامت زدم تا بدونی چقدر برام ارزش داری. خیال میکردم اینکه کل داراییم رو به نام دختری بزنم که بهش علاقه دارم خیالش رو راحت میکنه و واسه همیشه کنارم میمونه. اما هیچ چیز اونطوری که من فکر میکردم نشد. خیلی وقت دنبالت بودم تا بیای خونه رو به هم برگردونی. هزینه‌اش رو هم میدم. فقط آهی از ته دل کشید و خیره شد به نقطه. این خونه برام ارزشمنده. تنها جاییه که آرامش دارم. نمیخوام از دستش بدم. با این حرفش انگار یکی قلبم رو تو مشتش گرفت و مچالش کرد. نفس عمیقی کشیدم و گفتم من هر زمان بگی میام تا خونه رو بهت برگردونم. بابتش هم هیچ پولی نمیخوام. اینجا مال خودته. من سهمی ازش ندارم. همونطور که سهمی از زندگیت نداشتم. نگاه تندی به هم انداخت. انگار حرفم بدجور آتیشش زد
که از جا بلند شد و با 2 قدم بلند خودشو به هم رسون. صداشو بالا برد و گفت تو سهمی نداشتی؟ تو از زندگی من سهمی نداشتی؟ چطور میتونی جلوی من بشینی و این حرفو بزنی؟ من عاشقت بودم نعیمه. میفهمی؟ کلمه بودمش قلبمو شکست. لبامو به هم فشردم و نگاهم رو ازش گرفتم. کاغذی از تو کیفم در آوردم و با صدای لرزون شماره تلفن خونه رو نوشتم و به سمتش گرفتم. این شماره منه. هر زمان کارای انتقال سند رو انجام دادی، برای امضای نهایی با هم تماس بگیر. وقتی کاغذ رو ازم نگرفت خم شدم و گذاشتمش روی میز و بیمیل به سمت در خونه رفتم. اما همین که به در رسیدم و خواستم در رو باز کنم، صدای خفش به گوشم رسید. آره، برو. عین 6 سال قبل که بی خبر رفتی و حتی منو لایقه خداحافظی ندونستی. بعدم به سال نکشیده با یه مرد دیگه ریختی رو هم. اصلا گذاشتی موعد عقد موقتمون به سر بیاد یا تا چشمت به یه مرد پولدار افتاد وادادی. دندونامو به هم فشردم و با صدای ضعیفی گفتم من با هیچ مردی رو هم. حرفم رو صدای فریادش نصفه گذاشت. به من دروغ نگو. اصلا از کجا معلوم؟ شاید همون موقع که محرم من بودی اونو زیر سر داشتی. حتما دیدی اون لقمه چرب و نرمتریه که منو ول کردی و رفتی. الحق که شما زنا همتون لنگه همید. به تندی به سمتش برگشتم و منم شدم عین خودش. صدامو بالا بردم و گفتم انگار یادت رفته آقای دکتر. یادت رفته من چرا رفتم. یادت رفته تو بین من و کتایون اونو انتخاب کردی. تو نخواستی از ثروتی که حقت نبود بگذری. تو از من خواستی برم شمال. ازم خواستی یه زن مخفی باشم. زنی که حتی ارزش نداشت به خاطر عشقی که الان ازش دم میزنی قید اون اموال لعنتی رو بزنی. من بیزار بودم از مخفی بودن. از نفر دوم بودن. از روی صندلی انتظار نشستن. من یه زندگی واقعی میخواستم. میفهمی شهباز؟ میفهمی؟ کیفمو پرت کردم روی زمین. این رابطه که تا ابد درست نمیشد. لااقل میتونستم حرفمو بزنم و خودمو خالی کنم. تو با ابراهیم چه فرقی میکردی شهباز؟ تو هم یکی لنگه اون. اصلا شما مردا همتون عین همین. منفعت طلب و حق به جانب. حالا بعد از این همه سال حساب چی رو از من پس میگیری؟ این که رفتم و نخواستم تحقیر بشم حساب پس دادن داره؟ میموندم که چی؟ که ببینم تو کی میتونی اموال اون زن رو ازش بگیری و برگردی پیش من؟ میموندم و تا ابد مخفیانه ادامه میدادم. میشدم یه زن عاشق. اصلا تو چه میفهمی معنی عشق چیه؟ فریاد زد. آره، تو میدونی. تو معنی عشق رو میدونی که نذاشتی ماه به سال بکشه دوید رفتی تو بغل یه مرد دیگه. کتایون حق داشت. تو فقط دنبال لقمه چرب و نرم بودی. شهباز نشد یکی دیگه. مهم این بود که یکی تأمینت کنه. جیغ زدم و گفتم نادر پدر منه. پدرم. میشنوی شهباز؟ اینو که گفتم شهباز بهت زده نگام کرد. نفس میزدم و صورتم خیس اشک بود. بیزار بودم از تهمت زدنش. از اینکه خیال میکرد منم یکیم لنگه کتایون یا لنگه مادر خائنم. لبامو به هم فشردم. اگر کلمه دیگه ای حرف میزدم میترکیدم. خم شدم و کیفمو برداشتم. با خودم گفتم خاک بر سرت نعیمه. خاک بر سرت که خیال میکردی این مرد ممکنه هنوزم دوستت داشته باشه. به زر در رو باز کردم و شهبازو تنها گذاشتم و به سرعت از پله ها پایین رفتم. صدای زیبا جون به گوشم میرسید که اسممو صدا میزد، اما نمیتونستم بمونم. داشتم دق میکردم. حس میکردم قلبم داره از سینم بیرون میزنه. از مردی که سالها عشقشو تو سینم نگه داشته بودم همچین توقعی نداشتم. دوون به سمت خیابون اصلی رفتم. دلم میخواست تا جایی که جون دارم دور شم از اون محله‌ای که حتی کوچه هاش هم منو یاد عشق احمقانم مینداخت. سر خیابون که رسیدم سری ماشین گرفتم و آدرس خونه رو دادم. از شدت خشم و بغض داشتم دق میکردم. وقتی رسیدم خونه بی صدا به سمت اتاقم رفتم. دلم خلوتی میخواست تا دلستیر گریه کنم. نمیخواستم کسی از دیدارم با شهباز با خبر بشه. با خودم گفتم میرم خونه رو به نامش میزنم و بعد تمام میکنم این عشقی که شک نداشتم هیچ سرانجامی نداره. یه هفته بعد از اون ماجرا بود و کارم تو مدرسه به طور جدی شروع شده بود و من حسابی سرم گرم کارم بود که یه روز وقتی تازه از مدرسه برگشته بودم حامد اومد تو اتاقم و گفت صبح بعد از رفتنت یکی زنگ زد باهات کار داشت. نمیدونم چرا دوباره ضربان قلبم بالا رفت. بدون اینکه نگاش کنم گفتم کی بود؟ نمیشناختمش. گفت اسمش شهبازه. گفت خودت میشناسیش. آهانی گفتم و خودم و سرگرم جمع کردن کاغذام کردم.
که حامد کنجکاو پرسید: نعیمه، چیزی شده؟ این مرد کی که اینقدر تو رو به هم ریخته؟ آهی کشیدم و گفتم: چیز خاصی نیست داداش. این مرد یه آشنای قدیمیه. یه امانتی دست من داشته که میخوام بهش برگردونم. شماره‌ای بهت نداد؟ نه. گفتم از خونه‌ای. گفت همون موقع زنگ میزنم. ازش تشکر کردم. تنهام که گذاشت با حالی خراب خودم رو روی تخت انداختم. اگر اون خونه رو به نام شهباز میکردم، آخرین رشته اتصال مو رو با دستای خودم قطع میکردم. انگار هنوز تکلیفم با خودم و احساسم روشن نبود. در آخر نمیتونستم منکر این بشم که من شهباز رو دوست دارم. با تمام انتخابای اشتباهش قلب من هنوز برای اون مرد میتپید. مردی که بوی تنشم میتونست قلب منو به لرزه در بیاره. مردی که به خاطر زندگی کردن با کتایون اعتمادش رو از دست داده بود و شک و بدبینی بدجور تو وجودش رخنه کرده بود. عصر با هر زنگ تلفن سراسیمه از جا بلند میشدم و گوش تیز میکردم. در نهایت ساعت نزدیک 5 عصر بود که لیلا جون صدام کرد و گفت یکی پشت تلفن باهات کار داره. وقتی با قدم‌های لرزون به سمت سالن رفتم، لیلا جون با خنده گفت: جاویده، تو که گفتی نمیخوای رابطه‌تو ادامه بدی. لب گزیدم و تلفن را از دستش گرفتم. نه، یه آشنای قدیمیه. خیره نگاش کردم. وقتی دید در حضورش حرفی نمیزنم آهانی گفت و به سمت اتاقش رفت. تنها که شدم روی مبل نشستم. نفس عمیقی کشیدم و تلفن رو روی گوشم گذاشتم. سلام. بعد از سکوتی کوتاه صدای سرد و بیروحش به گوشم رسید. قلبم داشت از سینه بیرون میزد بابت این حجم از سردی و بی‌تفاوتی. سلام. تماس گرفتم واسه کارای انتقال سند. دستمو مشت کردم و پلکامو به هم فشردم و تلاش کردم گریم نگیره. گلویی صاف کردم و گفتم: خب من کی باید بیام؟ و کجا؟ فردا ساعت 10 صبح آدرس بدی میام دنبالت. کلافه گفتم: اما من صبح سر کارم. اگر بشه واسه ساعت 12 بهتره. بچه‌ها زنگ آخر ورزش دارن. میتونم مرخصی بگیرم. با صدایی که تعجب توش موج میزد گفت: معلم شدی؟ دلم گرم شد. با خودم گفتم بالاخره یه چیز تو واسه این مرد مهم شد. و آروم گفتم: بله، امسال سال اولمه. دوباره لحن کلامش سرد شد. خب آدرس مدرسه رو بده. 12 اونجا. گفتم: نیازی نیست. من ماشین دارم. آدرس دفتر خونه رو بدی خودم میام. حس کردم پوزخند زد. همچین پدر پولداری رو تو قرعه کشی برنده شدی؟ با من که بودی خبری از این پدر لارج نبود. جوابشو ندادم و گفتم: آدرس رو بده لطفاً. یادداشت میکنم. آدرس رو روی کاغذ یادداشت کردم و گفتم: اگه کاری نداری من باید برم جایی. با طعنه گفت: لابد با آقا جاوید. نه، کاری ندارم. این خونه رو به هم برگردونی دیگه نه اسممو میشنوی نه خودمو میبینی. بغض گلومو میفشرد. کاش میتونستم بهش بگم چقدر دوستش دارم. چقدر هنوز عاشقشم. ولی وقتی اون با تلخی باهام تا میکرد چطور میتونستم غرورم رو زیر پا بذارم؟ تو اتاقم نشسته بودم و در ظاهر داشتم کاغذای امتحانی رو تصحیح کردم. اما فکرم هزار جای دیگه بود. واسه چندمین بار جوابی که دانش آموزم نوشته بود و خوندم و با خودکار قرمز نمره کامل رو بهش دادم که با صدای ضربه‌ای که به در خورد به عقب برگشتم. نادر بود. با یه سینی چای و کمی بیسکویت. تعارفش کردم بیا داخل. استکان چای رو از دستش گرفتم و برای پرت کردن حواس خودم لبخندی زدم و گفتم: از بس سرم تو این برگه ها سرگیجه گرفتم. نادر اما بی مقدمه گفت: خوبی نعیمه جان؟ این جوونی که حامد و لیلا میگن باها تماس گرفته کیه؟ کیه که انقدر تو رو پریشون کرده؟ تلخندیدم و گفتم: چیز مهمی نیست. من چند وقت قبل ابراهیم رو دیدم. مختصری از دیدارم با ابراهیم و پیغام شهباز بهش گفتم. البته که نگفتم با شهباز چه بحثی کردم. فقط گفتم قرار فردا برم و خونش رو بهش برگردونم. نادر نزدیکتر شد. دستامو گرفت و نگران گفت: میخوای فردا همراهت بیام؟ بغضم و قورت دادم. از طرفی دلم میخواست حامی محکمی تو اون لحظه داشته باشم. از طرف دیگه میگفتم شاید تنها باشیم شرایطی پیش بیاد تا بتونم حرف دلم رو به شهباز بزنم. واسه همین گفتم: نه ممنون. تنها برم بهتره. چیز مهمی نیست. چند تا امضاست بعد از مدرسه میرم. تا قبل از نهار حتما برمیگردم. بلند شد و بوسه‌ای به سرم زد و آروم گفت: میخوام اینو بدونی که هر تصمیم بگیری من کنارتم. دوست ندارم دیگه آسیب ببینی. ازش تشکر کردم.
شک نداشتم همیشه کنارم بود. تو هر تصمیمی که میگرفتم حمایتم میکرد. حتی اگر اون تصمیم خلاف میلش بود. حالا که ماجرا رو به نادر گفته بودم، انگار بار سنگینی از روی شونه هام برداشته شده بود. فردای اون روز 1 ساعت زودتر از همیشه از خواب بیدار شدم. دوش گرفتم و کت و دامنی که به تازگی برای رفتن به مدرسه دوخته بودم رو پوشیدم. موهای بلندم رو بالای سرم محکم بستم و آرایش ملایمی کردم. دلهره داشتم. انقدر فکرم درگیر بود که مدام وسایلم رو جا میذاشتم. یه بار کیفم، یه بار سویچ ماشین و بار آخر برگه های امتحانی رو. وقتی حاضر و آماده به سمت آشپزخونه رفتم، نادر رو دیدم که با اخمای در هم پشت میز نشسته بود. سلام که کردم، گره اخمش باز شد و با لبخند جوابمو داد. روبروش نشستم و سعی کردم دلهرم رو ازش مخفی کنم. لقمه‌ای به سمتم گرفت و گفت: مطمئنی نمیخوای همراهت بیام؟ خنده تصنعی روی لبام نشوندم و گفتم: نه، جای خاصی که نمیرم. کارم زیاد طول نمیکشه. نگران نباشید. کمی خودشو به سمتم کشون و گفت: پس آدرس رو بده، من میام همون حوالی. با تعجب گفتم: چی شما رو اینقدر نگران کرده؟ شهباز فارغ از تمام مشکلاتی که ما با هم داشتیم اصلا آدم بدی نیست. پزشکه. مرد آروم و منطقیه. مطمئن باشید هیچ اتفاق بدی قرار نیست بیفته. من میرم چند تا امضا میزنم و همه چیز تموم میشه. جمله آخر رو با بغض گفتم و سعی کردم با لبخند جلوی سرازیر شدن اشکم رو بگیرم. نادر هرچند نگران بود، اما وقتی دید من تمایلی به همراهیش ندارم، بعد از کلی سفارش زودتر از من به سمت محل کارش رفت. منم صبحونه خورده نخورده وسایل رو برداشتم و راهی مدرسه شدم. اون رو سر کلاس هیچ جور حواسم جمع نمی‌شد. صدای بچه‌ها کل کلاس رو گرفته بود و من ذره‌ای تمرکز نداشتم تا لااقل اونا رو ساکت کنم. در نهایت وقتی دیدم هیچ کاری از دستم بر نمیاد، ازشون خواستم برای امتحان آماده بشن و بعد هر کسی برگه بغل دستیشو تصحیح کنه. به هر سختی بود تا ساعت 11:30 کلاس رو اداره کردم و بعد با اجازه گرفتن از مدیر زنگ آخر رو به معلم ورزش سپردم و به سمت آدرسی که شهباز داده بود رفتم. پرسون دفتر خونه رو پیدا کردم. نزدیک خونه شهباز بود. توی کوچه پهن و پردرخت. وارد کوچه که شدم ماشینش رو دیدم. سرعتم رو کم کردم و درست پشت سرش ماشین رو پارک کردم. به توصیه همکارم یه قرص آرام بخش خورده بودم و تا حد زیادی دلهره و اضطرابم کم شده بود. از ماشین که پیاده شدم متوجه نگاه خیره شهباز شدم. انگار که بار اولش بود منو میدید. کمی که نزدیکش شدم انگار تازه به خودش اومد و اشاره‌ای به دفتر خونه کرد. همه چیز آماده است. فقط امضای تو مونده. دلخور نگاش کردم. حتی سلام نکرده بود. انگار خیلی عجله داشت واسه خلاص شدن از دست من. آروم گفتم: سلام. لبخند نصف نیمه‌ای زد. ببخشید. اصلا حواسم نبود. سلام. بریم. بارون داره شروع میشه. سری تکون دادم و با یه قدم فاصله ازش به سمت دفتر خونه رفتیم. شهباز نیم نگاهی به سمتم انداخت و گفت: انگار ترک کردن من بهت ساخته. پدر جدید و معلم شدن و تصدیق گرفتن و ماشین. حس کردم مسخرم میکنه. نگاه تندی بهش انداختم و گفتم: این که من پدرم رو پیدا کردم چرا اینقدر شما رو اذیت میکنه؟ شونه‌ای بالا انداخت و بی خیال گفت: اذیت نمیشم. فقط واسم سوال بود، تو که هیچ کس و کاری نداشتی و از سر اجبار روز اول محرم من شدی تا سقفی بالا سرت باشه، حالا چطور به همچین مال و منالی رسیدی؟ پا تند کردم و ازش جلو زدم و همزمان با طعنه گفتم: شاید چون خدا به هر آدمی اندازه قلب و لیاقتش میبخشه. حرفم اونقدر براش سنگین بود که برای لحظه‌ای توقف کرد. منم بی توجه بهش از چند پله بالا رفتم و وارد دفتر خونه شدم. شهباز با قدم‌هایی بلند پشت سرم اومد. انگار دوباره فرو رفته بود تو قالب همون شهباز سرد و جدی. با اشاره دستش به سمت میزی که اشاره کرد رفتم. سلامی کردم و خودکار رو از دست زنی که پشت میز نشسته بود گرفتم و با اخمایی در هم گفتم: کجا رو باید امضا کنم؟ زن چند جا رو با انگشت نشون داد. همه رو امضا زدم و انگشت. کارم که تموم شد به سمت شهباز برگشتم. کار من تمومه. میتونم برم. شاید اگر اون آرام بخش رو نمیخوردم نمیتونستم انقدر راحت جلوش بایستم و از رفتن بگم. از رفتنی که ممکن بود برگشتی نداشته باشه. شهباز سری تکون داد. کیفم رو برداشتم و از کنارش رد شدم و سعی کردم نادیده بگیرم اون مرد خوشقد و بالا با اون کت و شلوار شیکی که به تن داشت و بوی عطری که انگار منو به سالهای دور میبرد.
نفس عمیقی کشیدم و عطرش رو تو ریه هام حبس کردم و ازش خداحافظی کردم. تو دلم گفتم شاید این آخرین بار باشه. هر قدمی اما که ازش دور می شدم انگار ضربان قلبم کند و کندتر می شد. وارد کوچه که شدم نفس عمیقی کشیدم تا جلوی گریه کردنم رو بگیرم. هزار تا آرام بخش هم می خوردم، باز نمی تونستم به غم عمیقی که تو قلبم بود غلبه کنم. نم نم بارون داشت خیسم می کرد و من خوشحال بودم که می تونستم اشکم رو لابلای قطرات بارون گم کنم. سویچ رو از کیفم در آوردم و خواستم در ماشین رو باز کنم که صدای شهباز به گوشم رسید. صبر کن نعیمه. چشم بستم. دستم رو مشت کردم و به سمتش برگشتم. با عجله از ساختمون بیرون اومد و نزدیکم شد. چتر سیاه رنگش رو بالای سر جفتمون گرفت. فاصلش اونقدری با هم کم بود که اون چتر محافظ جفتمون باشه. از جیب کتش بسته‌ای در آورد و به سمتم گرفت. با تعجب گفتم این چیه؟ لبخند کجی زد. مال توه. با کنجکاوی بسته رو ازش گرفتم و همونجا بازش کردم. چند تیکه طلایی که برام خریده بود و من تو همون خونه گذاشته بودم به همراه چند سکه طلا. از کل طلاها من فقط یه گوشواره برداشته بودم که همیشه تو گوشم بود. بود زده گفتم اینو من نمیتونم قبول کنم. لبخند کمجونی زد. مال خودته. طلاهای خودته. اون سکه ها هم مهریه است. سرشو پایین انداخت و با غمی عمیق گفت مهریه اون عقد موقت 1 ساله. اش روی گونم نشست. کاش میتونستم بهش بگم من نه مهریه میخوام نه طلا. من خودشو میخواستم. خودشو با تمام کم و کاستیاش. خیره نگاش کردم و با صدای گرفته‌ای گفتم مهرم رو خیلی وقت دادی. همون موقعی که کتایونو انتخاب کردی و مهر منو از دلت بیرون کردی. این طلاها من نیازی بهشون ندارم. دیدنشون عذابم میده. و گرفتمش سمتش. بهتره پیش خودت باشه شهباز. میتونی به کسی ببخشی یا بفروشی یا هر چی. اما من نمیخوام. در ماشین رو باز کردم. از زیر چترش بیرون اومدم و سوار ماشین شدم. حس میکردم هر لحظه ممکنه قلبم از حرکت بایسته. اگر میرفت به چه بهونه‌ای میتونستم دوباره ببینمش. چند بار استارت زدم. روشن نمیشد. اینقدر دستام میلرزید که انگار بار اولی بود پشت فرمون میشستم. دلم میخواست پیاده شم و با همون کیف سنگینم بکوبم تو سر شهباز. دوست داشتم اونقدر بزنمش که تمام حرص و خشمم خالی بشه. بهش بگم چطور نمیفهمی؟ چطور از نگاهم نمیخونی که هنوز عاشقتم؟ به هر جون کندنی بود ماشین روشن شد. شهباز هنوز با اون بسته زیر بارون ایستاده بود و حتی چترش رو بالای سر خودش نگرفته بود. خیره بود به اون جعبه و شاید داشت به این فکر میکرد که چقدر راحت 1 سال منو بازیچه خودش کرد و بعدش رفت دنبال مال و منال کتایون. پام رو روی گاز فشار دادم و از کوچه خارج شدم. انقدر عصبانی بودم که سر پیچ کوچه هیچ توقفی نکردم و ماشینی که داشت وارد کوچه میشد به طرز بدی کوبید به ماشینم. ضربه اونقدر زیاد بود که سرم محکم به فرمون خورد و آخی از درد گفتم. بارون شدت گرفته بود و تو اون شرایط جلوی شهباز فقط همین تصادف رو کم داشتم. به سختی از ماشین پیاده شدم. مرد جوونی که راننده ماشین جلویی بود حق به جانب و عصبانی گفت چه خبرته خانم؟ چی کار میکنی؟ مگه کوری ماشین به این گندگی رو نمیبینی؟ سر پیش نباید سرعت رو کم کنی؟ من موندم کی به امثال شما زن رو تصدیق داده؟ اه ببین چه بلایی سر ماشینم آوردی. به خاطر برخورد سرم به فرمون یا حرص و جوش خوردنم بود نمیدونم. فقط اینو میدونستم که از شدت سردرد و سرگیجه داشتم دیوونه میشدم. دستی به سر دردناکم کشیدم و با صدای ضعیفی گفتم هرچی خسارتش باشه میدم. اگر میخوای زنگ بزنید پلیس. یا خودتون هرچی صلاح میدونید. مردم ما انگار زبون خوشحالیش نبود. لگدی به سپر ماشین کوبید و گفت گند زدی به ماشینم حالا حرف خسارت میزنی؟ بیجا کردی. باید چشمای کورتو باز میکردی. صدای قدم‌هایی به گوشم رسید و بعد صدای پرخشم شهباز. چه خبره آقا؟ این چه طرز برخورده؟ مرد حق به جانب گفت به تو چه مرتی که سر پیازی یا تهش؟ این خانم که معلوم نیست تو کدوم دهگوره‌ای تصدیق گرفته زده ماشین منو از کار و زندگی انداخته. الانم باید پلیس بیاد. اصلا تصدیق همچین آدمی باید باطل بشه تا تو خیابونا راه نیفته و گند بزنه به ماشین مردم. انگار توانم را از دست داده بودم. دست به در ماشین گرفتم و زدم زیر گریه. کاش به حرف نادر گوش کرده بودم و ازش خواسته بودم همراهیم کنه. چی تو خودم دیده بودم که فکر می‌کردم میتونم به راحتی با شهباز خداحافظی کنم و ترکش کنم.
شهباز از خدا خواسته با مرد درگیر شد. مشت اول رو اون زد و بعد جفتشون تو اون بارون شدید افتادن به جون هم. سر و سیم جلو رفتم. لباس شهباز رو گرفتم و به زور کشیدمش عقب و سر مرد جیغ زدم. چته آقا؟ چشمت به یه سن افتاده دور برداشتی؟ خوب آدم رانندگی بلد نباشه ولی شعور برخورد با آدما رو بلد باشه. محکم شهبازو گرفته بودم تا دوباره حمله نکنه سمت من، اما خودم به قدری خشمگین بودم که نتونستم جلوی زبونمو بگیرم. اگه خسارت میخوای زنگ میزنی پلیس بیاد مشخص شه کی مقصره، وگرنه یه ریالم بهت نمیدم. یالا برو زنگ بزن. دستت هم به ما بخوره میدم دمار از روزگارت در بیارن. مرد که صدای بلند من و حمایت شهبازو دیده بود انگار حساب کار دستش اومده بود. دستی به گونه دردناکش کشید و گفت خیلی خوب، بس دیگه، خسارتو بده تا برم. شهباز سری گفت کور خوندی. اگه این خانم به سرعت پیچیده تو کوچه، تو هم بدون توقف پیچیدی جلوش. پس خودت مقصری. اون وقت خسارتم میخوای مردک. بعدم رو کرد به من. برو زنگ بزن. من نگهش میدارم تا پلیس بیاد. سرم درد میکرد. بدتر از اون بارونی بود که خیسم کرده بود و حالم رو به مراتب بدتر کرده بود. شهبازم کنارم بود و من واقعا تحمل اون شرایط رو نداشتم و از طرفی هیچ حوصله نداشتم تو اون شرایط منتظر اومدن پلیس باشم. واسه همین آهسته گفتم شهباز، من اصلا حالم خوب نیست. هرچی خسارت باشه میدم. نمیتونم منتظر اومدن پلیس بمونم. شهباز نیم نگاهی به هم انداخت و گفت برو سوار شو. خسارت نمیخواد. من باهاش صحبت میکنم. هر چقدر تو مقصری اونم مقصره. دست کردم از تو کیفم مقداری پول درآوردم. دلم نمیخواست منت این مرد رو سرم باشه. رو کردم به مرد راننده که انگار حسابی ماستش رو کیسه کرده بود و گفتم آقا، من امروز حالم زیاد خوب نیست. شما بگو خسارتت چقدر میشه من پرداخت کنم شر این ماجرا بخوابه. مرد راننده که انگار از برخورد خودش پشیمون شده بود گفت نیاز به خسارت نیست خانم. منم عجله داشتم بعد پیچیدم تو کوچه. این آقا راست میگن. ببخشید اگر صدامو بالا بردم. پولو نگرفت و خداحافظی آرومی کرد و سوار ماشین شد. نیم نگاهی به شهباز انداختم. لباسش خیس بود و بینیش زخم شده بود. بی اختیار دست کردم از تو جیبم. دستمال پارچه‌ای سفید تمیزی رو بیرون آوردم و به سمتش گرفتم. بینیت زخم شده. با این پاکش کن. دستمال رو از دستم گرفت. آخ که وقتی نوک انگشتش به دستم خورد انگار تمام تنم گرم شد. دندونامو به هم فشردم و به سختی گفتم معذرت میخوام. نمیخواستم به درد سر بندازمت. لبخند کمجونی زد و گفت زحمتی نبود. میتونی خودت بری؟ سری تکون دادم و بی حرف سوار ماشین شدم. قلبم تون تون میزد و دستام میلرزید و میدونستم تو اون شرایط محاله بتونم درست رانندگی کنم. سرم رو روی فرمون گذاشتم و بی صدا زدم زیر گریه. کمی بعد در کنارم باز شد و شهباز بی حرف سوار ماشین شد و بعد از مکث کوتاهی نگران گفت اجازه میدی معاینت کنم؟ آخه داری میلرزی. گفتم نه ممنون. پیاده شو. میخوام برم خونه دیرم شده. با احتیاط دست روی دستم گذاشت. سری دستم رو عقب کشیدم و گفتم پیاده شو شهباز. نمیخوام ببینمت. با ملایمت گفت تب داری نعیم جان. اجازه بده معاینت کنم. رنگ به صورت نداری. اونقدر حالم بد بود و تحت فشار بودم که فریاد زدم به تو چه؟ مگه واسط مهمه من چه مرگمه؟ اصلا تو چه کاره منی؟ کجای زندگی منی؟ 6 سال نبودی؟ نمیخوام بعد اینم باشی. با صدایی که حس میکردم بغض‌آلوده گفت انگار یادت رفته اونی که رفت تو بودی، نه من. عصبی داد زدم تو انتخاب کردی که برم. تو یه پول پرست. تو منو تو اون بیمارستان کوفتی دیدی و حتی نخواستی بدونی واسه چی 18 تا بخیه خوردم. تو پای منو پانسمان کردی اما ذره نگرانم نشدی. اون وقت الان باور کنم واسه تب کردن من نگرانی. برو دنبال زندگیت. عین این 6 سال که نعیمه نبود. منم بهت قول میدم تا قیام قیامت دیگه چشمت به من نیفته. به منی که هیچ ارزشی واسط نداشتم. دست روی دستگیره در گذاشت. تو دلم خودم رو فحش دادم که چرا بهش گفتم برو. چرا ازش نخواستم بمونه که از نو بسازیم. چشم بستم و سرم رو به پشتی صندلی فشردم و با خودم گفتم نمیره. منو با این حال غریب تنها نمیذاره. اما رفت. در رو باز کرد و پیاده شد و خیلی زود در رو بست. از آینه بارون گرفته خیره شدم به رفتنش. تند قدم برمی داشت. میخواست زودتر از شر بارون خلاص بشه و سوار ماشینش بشه. داشتم دق میکردم. انگار که وزنه سنگینی روی قلبم بود. چند تا نفس عمیق کشیدم.
نگاهم رو از آینه گرفتم و به خودم گفتم این مرد دوستت نداره نعیمه. شاید قبلا دوستت داشته. اما الان دیگه نه. تو هم تمومش کن. بس کن این عشق لعنتی رو. با حالی خراب استار زدم. میخواستم برم پیش زیبا جون. باید میرفتم پیش یکی که از گذشته و زندگی من خبر داشت. باید خودم رو خالی میکردم. بلکه این قلب وامونده قبول میکرد که عشقی که رفته دیگه رفته و بر نمیگرده. اما هنوز حرکت نکرده بودم که دوباره در ماشین باز شد و شهباز سری سوار شد. با تعجب نگاش کردم و گفتم واسه چی برگشتی؟ می حرف سمتم برگشت. دستمو گرفت و گفت ساکت. میخوام فشار تو بگیرم. با حرص دستمو از دستش کشیدم. کی از تو کمک خواست؟ من نخوام تو رو ببینم. باید چی کار کنم؟ بازومو سفت گرفت و مشغول گرفتن فشارم شد. لج نکن نعیمه. احتمالاً فشارت بالاست. ممکنه برات خطرناک باشه. دندونامو به هم فشردم. سرش پایین بود وقتی پرسید. اون مرد که کل موهای سرش سفید بود، همونی که از رو تخت بیمارستان بغلت کرد، پدرته؟ گفتم بودن یا نبودنش چی رو تغییر میده شهباز؟ دلخور نگام کرد. حرف نزن. دارم فشارتو میگیرم. خودش سوال میکرد و خودشم میگفت حرف نزن. کمی بعد با اخمایی در هم گفت فشارت خیلی بالاست. با این سن فشار 14. اجازه نمیدم رانندگی کنی. دستمو از دستش کشیدم و عصبی گفتم اصلا کی از تو اجازه خواسته؟ سرم گیج میرفت. همین که به هم گفته بود فشارت بالاست انگار حالمو بدتر کرده بود. حس میکردم سرم داغه و تنم سرد. شهباز خم شد و ماشینو خاموش کرد و سویچشو برداشت و تو جیبش گذاشت. با تعجب به سمتش برگشتم که گفتم که اجازه نمیدم رانندگی کنی. یا خودم میرسونمت یا تماس میگیری یکی بیا دنبالت. تو این بارون با این ماشین تصادف کرده و این حال ابدا نمیذارم بری. دستامو مشت کردم و گفتم خیلی خوب. خودت بشین منو برسون خونه. فقط خواهشاً تو مسیر حرف نزن. سرم درد میکنه. اینو گفتم و از ماشین پیاده شدم و رفتم عقب نشستم. شهباز قرولند کنم پشت ماشین نشست و گفت مگه من راننده تو هم که رفتی عقب نعیمه؟ چشم بستم و گفتم حرکت کن شهباز. حرکت کن و اینقدر حرف نزن. گفتم که سرم درد میکنه. کمی که از اونجا فاصله گرفتیم شهباز با جدیت گفت سابقه فشار داشتی تو این سالها؟ نه ضعیفی گفتم. نیم نگاهی به هم انداخت و گفت دراز بکش. تا رسیدم به خونه یکم استراحت کن. مجدد فشارت رو بگیرم. تازه یادم اومد شهباز اصلا آدرس خونمون رو نداره. تا خواستم آدرس رو بهش بدم کوتاه گفت بلدم. استراحت کن. کنجکاو گفتم آدرس ما رو از کجا بلدی؟ بی تفاوت گفت تعقیبت کردم. همون روزی که بعد از 6 سال یه دفعه ظاهر شدی جلومو. بعدم حق به جانب رفتی. حالت بد بود. ترسیدم تو مسیر اتفاقی برات بیفته. دلم گرم شد. انگار اصلا به آنی حالم خوب شد. لبخندی روی لبم نشست. اما زیاد محلش ندادم. تا رسیدم به در خونه هم هیچ حرفی نزدم. جلوی در که رسیدیم شهباز با لحنی پر از غیظ گفت این آقا جاویدی که اون خانم ازش حرف میزد کیه؟ دلم نمیخواست بهش جواب پس بدم. اصلا زورم میومد اینجوری سوال جوابم میکرد. کیفمو برداشتم و گفتم با چی برمیگردی شما؟ چپ چپ نگام کرد بابت نشنیده گرفتن سوالش و گفت باید مجدد فشارتو بگیرم. اینو گفت و از ماشین پیاده شد و اومد عقب. با فاصله کمی ازم نشست و دستمو گرفت. تمام تنم داغ شد. با اخمایی در هم مشغول گرفتن فشارم شد و بعد از مکث کوتاهی گفت خوبه. خدا رو شکر بهتره. ولی چون یه بار فشارت بالا رفته باید مراقب باشی. اگه میتونی یه مراجعه به پزشک قلب داشته باش. چون ضربان قلبت وقتی فشارت رو گرفتم خیلی بالا بود. خودش پزشک قلب بود و به من میگفت به یه پزشک قلب مراجعه کن. کاش میگفت به خودم مراجعه کن. اما نگفت. البته اونقدر من بدرفتاری میکردم که خب طبیعی بود که نگه. سری به نشونه مثبت تکون دادم و ازش تشکر کردم. کیفشو برداشت و پایین رفت. بارون بند اومده بود و هوا کمی بهتر شده بود. پیاده شدم و گفتم میخوای تا ماشینت برسونمت؟ خندید. از همون خنده هایی که عاشقش بودم. و با همون خنده منو یاد روزهای خوش اون سالها انداخت. آره، میتونیم تا فردا تو منو برسونی. بعد من تو رو برسونم. برو خونه نعیم خانم. من خودم ماشین میگیرم و میرم. نفس عمیقی کشیدم و با ملایمت گفتم بابت امروز معذرت میخوام اگر تند حرف زدم و ممنونم که تا اینجا همراهیم کردی. اینا رو گفتم و قدمی به عقب برداشتم.
اما دلم نمیخواست برم. دلم نمیخواست حتی لحظه‌ای چشم از اون قد و قامت خوشتیپ و اون چهره مردونش بردارم. نزدیک در که شدم دوباره به سمتش برگشتم. هنوز ایستاده بود و داشت نگام میکرد. وقتی دید به سمتش برگشتم دستش آروم کنار سرش برد و پایین آورد و با قدم‌های کوتاه ازم دور شد. با رفتنش انگار کل انرژیم رو از دست دادم. در خونه رو باز کردم و کشون به سمت ساختمون رفتم. نادر خونه بود وقتی رسیدم. وقتی دیدمش تازه یادم اومد چه گندی به ماشینش زدم. وقتی ماجرا رو بهش گفتم خندید و گفت حالا چرا اینقدر ناراحتی؟ ماشین واسه تصادف عزیزم. نگران نباش. میگم حامد واسه ببره تعمیرگاه. ازش تشکر کردم و خیالش رو راحت کردم که هرچی بین من و شهباز بوده تموم شده و خونه رو هم به نامش زدم. هرچند دلم نمیخواست همه چیز بین ما تموم شده باشه. اما انگار حقیقت همین بود. روزها در گذر بود و من دیگه خبری از شهباز نداشتم. مهر ماه داشت تموم میشد که تصمیم گرفتم سری به زیبا جون بزنم. البته که ته قلبم دوست داشتم شهباز رو ببینم. واسه همین داشتم میرفتم اونجا. یه جعبه شیرینی و یه دسته گل خریدم و راهی خونه‌شون شدم. زیبا جون با دیدنم کلی خوشحال شد. نشستم کنارش و واسش از ماجراهایی که با شهباز داشتم گفتم. حرفم که تموم شد زیبا جون با دقت نگام کرد و گفت نعیمه جان، یه سوال بپرسم جوابمو میدی؟ میدونستم میخواد چی بپرسه. دستامو تو هم گره کردم و کلافه گفتم نمیخواد بپرسی زیبا جون. خودم بهت میگم. من دوستش دارم. اینو به خودم که نمیتونم دروغ بگم. اما وقتی انقدر تلخه، وقتی خودش هیچی نمیگه و پا پیش نمیذاره، چه کاری از دست من ساخته است؟ نمیتونم خودمو کوچیک کنم و برم بهش بگم هنوز دوستش دارم. زیبا جون دستمو گرفت و با محبت گفت نعیمه جان، دخترم، آدمیزاد فقط یه بار زندگی میکنه. چش که به هم بذاری روزای خوش جوونی گذشته و تو موندی و حسرت عشق از دست داده. چه فرقی داره کی پا پیش بذاره؟ اگر انقدر دوستش داری که همش بهش فکر میکنی فقط یه بار تلاش کن برای به دست آوردن مردی که روزی به اشتباه ترکش کردی. جوری رفتی که زمین و زمانو به هم دوخت اما نتونست پیدات کنه. حقش دلخور باشه، حقش دلگیر باشه، حقش خیال کنه نخواستیش که رفتی. با بغض گفتم خب اگر پسم بزنه چی؟ اگه منو نخواد؟ میخواد عزیزم، میخواد جون دلم. این آقا شهباز گوش تلخ حرف دلش رو میشه از چشماش خون. انقدری دوست داره که بعد از رفتنت قید همه چی رو زد و زنش رو طلاق داد. اصلا طلاقش داد تا بیاد و تو رو برگردونه. اما نمیدونم چی شد که یه دفعه بی خیالت شد. اصلا به نظرت بعد از این همه سال مردی با شأن اجتماعی و خانوادگی مثل اون چرا زن نگرفته یا حتی نامزد نکرده؟ دکتر که هست، خوش قیافه و خوش قد و بالا هم هست، دستش هم که خدا رو شکر به دهنش میرسه. غیر این بوده که دلش یه جا گیر بوده. دلم گرم شد با حرفای زیبا جون. هرچند جسارت ابراز علاقه به شهباز رو نداشتم، اما همین که میفهمیدم اونم دوستم داره واسم خیلی با ارزش بود. از عمد تا ساعتی که زیبا خانم حد میزد شهباز برگرده نشستم. از پنجره که ماشینش رو دیدم سری خداحافظی کردم و از خونه‌شون بیرون زدم. داشتم از پله ها پایین میرفتم که دیدمش. کیفش رو به دست گرفته بود و خسته داشت از پله ها بالا میومد. نرسیده بهش سلام آرومی کردم. سرش رو بالا گرفت. با دیدنم لبخندی زد و گفت سلام. اومده بودی دیدن من؟ سری قبل که گفتی آخرین دیداره و حس کردم مسخرم میکنه. اخمی کردم و گفتم کی گفته اومدم دیدن شما؟ من واسه دیدن زیبا جون اومده بودم. الانم دارم برمیگردم خونه. همچینم مشتاق دیدار شما نیستم. اینو گفتم و سری از کنارش رد شدم. زیبا جون چه ساده بود که میگفت برو به این مرد مغرور ابراز علاقه کن. هنوز تو راه پله بودم که صدام زد. اول نخواستم برگردم، اما انگار اختیار کارام در برابر شهباز دست خودم نبود. مکسی کردم و به سمتش برگشتم. کمی دست کرد و گفت مطمئنی اون طلاها رو نمیخوای؟ شک نداشتم حرف اصلیش چیز دیگه ای بود، اما انگار نخواست حرف بزنه. بدون اینکه جوابشو بدم از ساختمون بیرون زدم. با خودم گفتم دیگه ابداً کاری نمی‌کنم که با هم برخورد کنی. اصلا هر بار خواستم برم خونه زیبا جون از قبلش زنگ میزنم و مطمئن میشم که شهباز خونه نیست و شیفته و تا چند ساعت بعدشم بر نمیگرده. بعد از اون روز سرم و گرم کارم کرده بودم تا کمتر به شهباز فکر کنم. نادر مدتی بود تو کارش به مشکل خورده بود و حسابی به هم ریخته بود. میگفت اوضاع مملکت به هم ریخته.
گهگاهی از خیابون شعار مرگ بر شاه به گوش می رسید و نادر حسابی ترسیده بود. از طرفی تو اون شرایط اصرار به ازدواج من داشت. میگفت آقای رضوانی چند باری سراغ تو گرفته و اصرار داشته یه جلسه برای آشنایی بذاریم تا خانواده‌ها کمی با هم آشنا بشن. و مخالفت من این بار راه به جایی نمی برد. نادر میگفت نمیتونم با این همه اصرار آقای رضوانی بهش جواب رد بدم. لیلا جونم میگفت حالا بذار یه بار بیان. نهایتش دوبار باهاش میری بیرون و بعدم یه بهونه جور میکنی و میگی نمیخوامش. میگفت اصلا تو به شکل مهمون نگاشون کن. نه خواستگار. به اجبار قبول کردم. قرار خواستگاری برای آخر هفته گذاشته شد. یه روز قبلش که رفته بودم پیش زیبا جون، سر درد و دلم باز شد و بهش گفتم خواستگار دارم. زیبا جون با شنیدن حرفام غرغر کنان گفت با کیلش میکنی نعیمه. تو مگه قرار نبود با شهباز حرف بزنی؟ آهی کشیدم و گفتم چی بگم بهش زیبا جون؟ وقتی اون اصلا هیچ توجهی به هم نداره. نمیخوام خودم رو کوچیک کنم. اون که میدونه من مجردم. آدرس خونم هم داره. اگر به هم علاقه داشته باشه میتونه بیا دیدنم. یا حتی با هم تماس بگیره. وقتی اون هیچ قدمی بر نمیداره خب من چی کار کنم؟ آقای عطابکی که تازه رسیده بود خونه همونطور که عینکش رو پاک میکرد گفت مگه آیه اومده که حتما مرد جماعت باید پا پیش بذاره دختر جان؟ زیبا جون سری گفت معلومه که مرد باید بیاد جلو. این آقای دکترم اگر عقل تو سرش باشه همچین دختر خوب و خانومی رو از دست نمیده. اگر از دستش بدهم لابد از بی‌لیاقتی خودش بوده. واقعا درمونده شده بودم. نمیدونستم کار درست چیه. حرف زدم با شهبازی که انگار هیچ میلی به ایجاد یه رابطه نداشت یا دل دادم به مردی که میدونستم خودش هم علاقه‌ای به من نداره و از سر اجبار خانواده‌اش میخواد بیاد خواستگاری. با غصه از جا بلند شدم و ازشون خداحافظی کردم و همونطور که به سمت در میرفتم گفتم حالا فعلا فردا جلسه اول خواستگاریه. هنوز مشخص نیست چی میشه. من دیگه برم. تا قبل از تاریکی هوا باید خونه باشم. همزمان با این حرفم در خونه رو باز کردم و چش تو چش شدم با شهبازی که مشخص بود فالگوش ایستاده. حدس می زدم حرفامو شنیده چون حسابی اخماش در هم بود. جوری هول کرده بودم انگار شهباز هنوز محرمم بود و من برای همچین چیزی باید بهش جواب پس می دادم. سری سلام کردم و از کنارش رد شدم و در رو بستم. قلبم تون تون می زد. از پله ها پایین رفتم. از خونه بیرون زدم و سوار ماشینم شدم. اما خبری از شهباز نشد. چش دوختم به در خونه. 5 دقیقه. 10 دقیقه. یه رو. نیومد. یعنی نخواست بیاد. حتی وقتی فهمید قراره برام خواستگار بیاد. دیگه چطور باید به هم نشون میداد که علاقه‌ای به هم نداره. اصلا شاید از اولم علاقه‌ای به هم نداشت. شهباز با من ازدواج کرد تا منو از سر راه زندگی خواهرش برداره. بعدم که انتخابش کتایون بود. همون زنی که بارها و بارها بهش نارو زده بود. با صورتی خیز از اشک ماشین رو روشن کردم و برگشتم خونه. حتی کل مسیر حواسم به اطراف بود بلکه شهباز تعقیبم کنه. اما نبود. انگار واقعا همه چیز تموم شده بود و قلب درمونده من نمیخواست اینو باور کنه. لیلا جون برای اولین خواستگار رسمی من سنگ تموم گذاشته بود. خدمه کل خونه رو برق انداخته بودن. حتی اتاقای ما رو. حامد به مسخره میگفت مگه خواستگارا قراره بیان تمیزی و اتاقا رو چک کنن. اما این حرفا به گوش لیلا جون نمیرفت. حتی واسه شام هم تدارک دیده بود. نادر میگفت آقای رضوانی کم کسی نیست. نباید به یه پذیرایی ساده اکتفا کنیم. بلکه باید همه چیز به بهترین شکل ممکن باشه. خودش هم رفته بود بازار و از هر میوه‌ای بهترینش رو خریده بود. چند مدل شیرینی گرفته بود و سفارش چند مدل کباب برای شام داده بود. منم ساکت و مغموم خودم رو تو اتاقم حبس کرده بودم. انگار تازه به هول و بلای این افتاده بودم که اگر بخوام با کسی غیر از شهباز ازدواج کنم تکلیف شناسنامه سفیدم و نداشتن دختر و نگیم چی میشه؟ صدایی تو سرم گفت البته اگر بتونی با کسی غیر از شهباز ازدواج کنی. اون روز از شدت دلهوره لب به نهار نزدم. خیال میکردم عین فیلم‌ها و قصه ها الانه که شهباز با یه دسته گل بزرگ جلوی در خونه ظاهر بشه و این خواستگاری رو به هم بزنه. اما شب شد و زنگ خونه به صدا در اومد و به جای شهباز خانواده آقای رضوانی اومدن و هیچ خبری از شهباز نشد. قبول نکرده بودم چایی ببرم. هم حالم خوب نبود همون مهمونی رو به شکل خواستگاری نمیدیدم. لیلا جونم زیاد اصرار نکرد.
حتی با خودشون رفتم جلوی در به استقبال مهمونا. آقای رضوانی همراه یه زن جوون که بعداً فهمیدم خواهرشه و دخترای دوقلوش وارد سالن شدن. با کمی فاصله از اونا جاوید با دسته گل رز قرمزی وارد شد. کت و شلوار پوشیده بود و حسابی به خودش رسیده بود و بوی عطرش کل سالن رو گرفته بود. عطری که باعث سردردم میشد. با ادای احترام مسخره‌ای دسته گل رو به سمتم گرفت. با اکراه ازش گرفتم و زیر لب تشکر کردم که لیلا جون ضربه‌ای به بازوم زد که یعنی درست رفتار کن. من اما هیچی واسم مهم نبود جز تموم شدن اون مهمونی کذایی. حرف از سرد شدن هوا و شدت گرفتن باد و بارون و شروع اولین برف پاییزی شروع شد و کم کم به ازدواج و تشکیل خانواده و اینجور چیزا کشیده شد. کنار حامد نشسته بودم و در سکوت به ظاهر به حرفاشون گوش می‌کردم. اما فکرم پی بهونه‌ای برای به هم خوردن این مراسم بود. به خودم که اومدم حامد داشت با چشم و ابرو به هم اشاره می‌کرد که از جا بلند شم. با تعجب سرمو بالا گرفتم. جاوید ایستاده بود و انگار منتظر من بود. لیلا جون لبخندی زد. نعیمه جون، آقا جاوید منتظر شما هستن. برین تو اتاق با هم صحبت کنید. تازه فهمیدم اطرافم چه خبره. بیمیل از جا بلند شدم. هیچ دلم نمیخواست این مرد مغرور رو به اتاقم راه بدم. هوای بیرونم اونقدر سرد نبود که نشه تحملش کرد. واسه همین بی مقدمه گفتم اگه مشکلی نیست بریم تو حیاط. تو هوای آزاد. جاوید بی مخالفت قدمی به جلو برداشت و تعارف کرد تا همراهش برم. با قدم‌های سست دنبالش راه افتادم. از شدت اضطراب کل تنم عرق کرده بود. باد سردی که به صورتم خورد کمی حالم رو بهتر کرد. با فاصله ازش روی صندلی نشستم و خیره شدم به دستای خدمه‌ای که داشت روی میز وسایل پذیرایی رو میچید. خدمه که از میز فاصله گرفت، جاوید کمی خودش رو جلو کشید. یه خرمالوی رسیده برداشت و گفت من بین میوه ها عاشق خرمالوام. بی اختیار گفتم برعکس من که از خرمالو بیزارم. با لودگی خندید و گفت خوبه دیگه. همین یعنی تفاهم. اینجوری هرچی خرمالو میخرم و خودم میخورم. به تندی گفتم چی شد؟ انگار یه دفعه نظرتون عوض شد. تو دیدار قبلی حرفتون چیز دیگه ای بود. همونطور که خون سر داشت میوش و میخورد پا روی پا انداخت. آدم ممکنه نظرشون تو گذر زمان تغییر کنه. ابروی بالا انداختم. اون وقت شما همیشه توی بازه زمانی کوتاه اینقدر نظرتون عوض میشه. شروع کرد به خندیدن. تک تک رفتارهاش آزارم میداد. دستی به صورتش کشید و گفت فکر کنم بهتره با شما رک صحبت کنم. منتظر نگاش کردم که گفت نمیدونم در جریان هستید یا نه. اوضاع مملکت به هم ریخته. این بار انگار همه چیز جدیه. من مدت زیادی به پدرم اصرار دارم که بهم کمک کنه تا واسه همیشه از ایران برم. دوست دارم برم آمریکا و یک کسب و کار واسه خودم را بندازم. رفتن اشکاری نداره. اما سرمایه‌ای برای شروع کار ندارم. حالا با وجود این شلوغی‌ها و به هم ریختگی‌ها دیگه نمیتونم صبر کنم. میخوام زودتر برم. این وسط پدرم برام شرط گذاشته که تا ازدواج نکنم بهم سرمایه شروع کار رو نمیده. دستامو مشت کردم و با حرص گفتم و شما گفتی کی بهتر از من؟ اون وقت چی باعث شده فکر کنید من بهتون جواب مثبت میدم؟ دوست دارم اینو بدونم. تکیه داد به صندلیش و سرخوش گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.